Okay, now where do dreams come from? خوابها از کجا میاد؟ There can be different sources of dreams. خوابها میتونه از جاهای مختلف بیاد. Not all dreams are prophetic dreams. اما همه خوابها خواب نبوتی نیست. If I go out and have a late dinner, مثلا من برم شب دیر وقت شام بخورم and I eat a lot of meat, و کلی هم گوشت بزنم and I put a lot of spices on it, همینجوری سس و همه چی هم بریزم روش and I eat too much too late, بعد زیادم به قول برادرم کله پاچه خورده باشم نصف شبی I'm going to have an interesting night. شب جالبی خواهیم داشت. I'm probably not going to sleep very well, احتمالاً خوب نخواهم خوابید and I might have some interesting dreams. و شاید یه سری خوابای جالبی هم ببینم. Now that doesn't mean that God speaks more to me when I don't eat well. این دلیلش منظورم این نیستش که when you don't eat well. Yeah. منظورم این نیست که اگه خوب غذا نخوریم شب خدا با ما صحبت نمیکنه تو خواب. Those dreams are not prophetic dreams. اما اون خوابای نبوتی نیست. They are pizza dreams. ما بهشون میگیم خواب پیتزایی. They were caused by the food you ate. احتمالاً دلیلش به خاطر غذایی که خوردیم. So dreams can come from the body. پس خواب میتونه از بدنمون هم باشه، از جسممون، یعنی از این جسم ما میتونه خواب تولید کنه. When there is a chemical imbalance in the body, وقتی که اون چیزای شیمیایی بدن به هم میخوره، caused by food, از غذا توش میشه. it can be caused by alcohol, یا اینکه از مشروبات الکلی، it can be caused by drugs, از مواد مخدر، it can be caused by a disease, a virus or bacteria. یا اینکه از یک مریضی تو بدن. There are things flowing around my blood خیلی چیزا توی جریان خون ما هستش that's altering my brain and my system. که در واقع تو فکر ما تاثیر داره میذاره همیشه. And that will affect the way I dream. و این باعث میشه که تو خواب ما تاثیر اساسی بذاره. Now these dreams ولی این خوابا have one message. یه پیغام دارن. They all mean the same thing. همشون یه معنیه. There is an imbalance in your body. که توی بدن ما یه چیزی سر جاش نیست. And I shouldn't try to interpret them. و میخوام بهتون بگم خودتون رو خسته نکنید، سعی نکنید برید تعبیرش بکنید. Because the message is just from my body. چون که این پیغام فقط داره برای بدنتونه، به جسمانیه خیلی. It's your body saying treat me right. در واقع میتونه پیغامش این باشه، بدنت داره میگه با من خوب رفتار بکن. Don't eat dinner so late. شبا دیر شام نخور. Don't eat stuff that's bad for you. چیزایی که بده براتون نخورین. Or saying you're sick or something like that. یا اینکه بدنت داره بهتون میگه مریضی، یا یه اتفاقی داره براتون میفته که مریض. Okay, so those are dreams of the body. پس اینا در واقع خواب میتونیم بهشون بگیم جسمانی. Which do not contain a prophetic message. که توش هیچ پیغام نبوتی وجود نداره. Now, another kind of dream. اما یه نمونه دیگه خواب. Imagine a girl in a church. مثلا فکر کنید یه دختری توی کلیسا. And a handsome young man joins the church. و یک پسر جوان خوشتیپ هم حالا وارد کلیسا میشه. And he's there for a while. و خیلی وقت هم اونجاست. And all of a sudden the girl comes and says, Pastor, I had a dream. بعد این مدت بعد دختری میگه کشیش من یه خواب دیدم. I dreamed I was in the church. خواب دیدم تو کلیسا بودم. And I was dressed in white. و یه لباس سفید بر تن داشتم. And I was standing next to this young guy. و کنار این پسر جوان ایستاده بودم. And we got married. و عروسی کردیم. Now God must be telling me he's my husband. پس خدا حتما داره من میگه که ایشون شوهر منه دیگه. What does that dream mean? این خواب معنیش چیه؟ It means she's in love. معنیش اینه که این دختر عاشق شده. She's dreaming her own desire. داره در واقع خواب اون خواسته جسمانی خودش میگه. It's not a prophetic dream. این یک خواب نبوتی نیست. It's a dream from her soul. بلکه خوابیه از جسم او. It's a dream of her own imagination. خوابی از اون خواست و رویاهای خودش، چیزی که دوست داره انجام بشه براش. In our soul we have a thoughts. ما توی جسممون افکار داریم. We have our feelings. احساسات رو داریم. And we have our will. و در واقع اون خواستمون داریم، اون کاری که انجام میدیم. And dreams from the soul. خوابایی که از جسم میاد will contain things from our memory. در واقع
افکاری که داریم یا اون خاطرات گذشتمونه، our own imagination, اون فکرایی که میسازیم برای خودمون، رویاهای تخیلاتی که میسازیم، our desires, و اون خواسته هامون، our fears. ترس هامون. If we are afraid of the neighbor's dog, اگر مثلا از سگ همسایه میترسیم، it might visit us in dreams. شاید تو خوابمون اون سگ بیاد یه ملاقاتی با اون بکنه. But it's just a manifestation of our own fear. ولی در واقع اون داره نشونه ترس خودمونه. It's not a prophetic message telling me the neighbor's dog is going to do something. این دلیلش این نیستش که حالا قرار سگ همسایه بیاد ما رو گاز بگیره. Or it's like the guy beginning on a new job. یا اینکه مثلا یه فرد یه کار جدیدی رو شروع کرده. He's starting to work at a factory that's making hammers. توی کارخونه داره کار میکنه که چکش میسازه کارخونه. And he's watching hammers all day. و تمام روز داره چکش‌ها رو می‌بینه میاد جلوش رد میشه. And for the first week he dreams about hammers. هفته اول یه خواب چکش می‌بینه. Why? چرا؟ Because these are the thoughts that run around in his mind. به خاطر اینکه افکاری که تو فکرش داره میچرخه. A child watches a terror movie it shouldn't watch. مثلا یه بچه داره یه فیلم خیلی بدی رو نگاه میکنه که نباید نگاه بکنه. یه فیلم ترسناک. Nightmares from that movie. و حالا میاد کابوس میبینه از اون فیلمه، شبا از ترس اون فیلم. So they are all dreams from the soul. پس اینا همه خواب‌هایی که از نفس آدمه. از جسممونه. Now a naturalistic worldview. Who? Naturalistic, the ones who doesn't recognize the spiritual world. افرادی که توی دنیا هستن و اون دنیای روحانی رو نمیبینن، اینو میگن. They only recognize these kinds of dreams. فقط این افراد فقط این خوابا رو تعبیر میکنن و میشناسن. همین خوابایی که از جسمیه. They say your dreams is the result of chemical reactions in your brain. میگه که خوابهای شما به خاطر این جابجاهای کیمیکالای تو مغزیتونه. It's the result of the activity in your conscious and your unconscious mind. در واقع ربط داره به اون جایی که فکرتون که خودتون روش میذارین و فکری که روش نمیکنین. همینجوری چی بهش میگن ناخودآگاه و یا اینکه چیزی که روش فکر گذاشتین. But there are dreams that cannot be explained that way. اما بعضی از خوابا هستن که نمیشه بازشون کرد اون شکلی. People dream about the future. بعضی هستن راجع به آینده خواب میبینن. And what they dream come true. و اون خوابی رو که میبینن در واقع انجام میشه. And it's not something they can make it come true. و اون چیزی هم نیست که مثلا خودشون بخوام برن انجامش بدن. شرایط باعث میشه که اون خوابی که دیدن انجام بشه بدون دخالت اونها. But they dream about a situation. ولی راجع به یه شرایطی خواب مثلا میبینن. And it comes true. و انجام میشه. Maybe a psychologist say, well, you thought you dreamed it. شاید یه روانشناس بگه تو با خودت فکر کردی که خوابشو دیدی. But many people have written it down. ولی خیلی افراد همون موقع که خواب میبینن مینویسنش همون شب. There's proof. و میتونن اینو ثابت کنن که آقا من خواب اینو دیدم. They dreamt something. خوابشو دیدن. And it came true. و در واقع انجام شده بعد. How many has that happened to? چند نفر براشون اتفاق افتاده؟ Many people. خیلی از شما تقریبا همه. Another example. یک مثال دیگه. 2 or more people dream the same thing the same night. دو نفر دقیقاً یک خواب رو همزمان توی یه شب دیدن. دقیقاً یک خواب. At breakfast. و وقتی من از صبحونه بخورن. One start. I had this dream. شروع کرده گفته که من دیشب این خوابو دیدم. And they start telling the dream. و شروع میکنه خوابشو گفتن. And the other person goes like this. Wow. و نفر دوم میگه wow. I dreamed exactly the same. من دقیقاً همین خوابو دیدم. So that can also happen. این هم میتونه اتفاق بیفته. How can you explain that? چطور میخوای اینو باید توضیح بدی برای یکی؟ Did they eat the same pizza? برای اون کسی که روحانیت اعتقاد نداره میخوای بگی که دو تاشون یه پیتزا رو خوردن. And have they exactly the same brain? به خاطر فکرشون هم دقیقاً مغزشون یه جوره عین همه. How can two independent beings form the same dream? چطور میتونن دو نفر متفاوت دو شخص متفاوت یه خواب دقیقاً ببینن؟ The dream must come from outside the people. پس حتما این خواب از بیرون اومده وارد این افراد. In order for two people to receive the same dream. به خاطر اینکه دو نفر یه خواب دقیقاً ببینن. Another example مثال دیگه is that
a person in a dream شخصی توی خواب که می‌بینیم receives information. the person in a dream or person having A dream, sorry. شخصی که مثلا یه خواب می‌بینه receives information یه سری در واقع اطلاعات رو میگیره that can later be verified and you can find out that it actually is true. و بعداً میتونی متوجه بشی مثلا اون مشخصاتی که توی خواب گرفته به حقیقت نه میپرنده وجود داشته. مثلا یه سری اتفاقات رو گرفته یا یه سری اطلاعات رو گرفته که اون اطلاعات کاملا درسته. A man has a problem in his factory. مثلا یه شخصی توی کارخونه‌اش مشکل داره. And he says, God help me. به خدا کمکم کن. And in the night, و شب که میخوابه he has a dream. خواب میبینه. One of his machines is not working. خواب میبینه که یکی از دستگاهاش کار نمیکنه. And he dreams about the machine. و راجع به همون دستگاه خواب میبینه. And he dreams about a cable that has come loose. و خواب میبینه که یکی از این سیماش لوس شده. شل شده. At the morning he goes to his factory. صبح که میره تو کارخونه He goes to the machine. میره دم اون دستگاهه. He opens it up. درشو باز میکنه. And sure enough, و همونجوری که خواب دیده بود that cable was loose. اون سیمه شل شده. And he plugs it in. وصلش میکنه. Machine works. دوباره دستگاه شروع میکنه کار کردن. How did he get that information? چطور اینو گرفته؟ Okay. Has that happened to anybody? تا برای این کسی اتفاق افتاده؟ Okay. How about two people having the same dream the same night? آیا کسی بوده که دو نفر یه خواب داشتن توی شب؟ Yeah, some people. Okay. So it happens. پس اتفاق میفته. And there has to be a spiritual explanation for these dreams. پس حتما یه توضیح روحانی برای خواب‌ها وجود داره. Another thing is supernatural guidance. قسمت دیگه ای که خواب‌ها رو می‌بینیم اینه که در واقع guidance چی میشه؟ راهنمایی خارق‌العاده. I get in directions in a dream about what I should do. در واقع توی خواب مسیری رو می‌بینیم که چه کاری رو باید انجام بدیم و کدوم مسیر رو بگذرونیم. I do it. انجامش میدم حالا. And it has a great result. و می‌بینم که واو نتیجهش خیلی عالی بود چون که تو خواب دیدم که این مسیر رو باید برم مسیر رو میرم و می‌بینم که نتیجهش عالیه. Or I dream that I shouldn't do something. یعنی که خواب می‌بینم که یه کاری رو نباید بکنم. I do it anyways. ولی انجامش میدم. And it goes very, very wrong. و بعد می‌بینم که وای چقدر خراب شد همه چیز چون که انجام ندادم. Has that ever happened to anybody? That you've received guidance in the dream? که توی خواب اومدم به شما راهنمایی کرده شما رو ولی انجامش ندادید و بعد همه چی خراب شد. Then there are dreams that are accompanied by a spiritual presence in the room. و بعد خواب‌هایی رو می‌بینیم که در واقع حضور روح رو دیدیم توی اون اتاقی که هستیم. You had a dream. خوابی رو می‌بینیم. You wake up. بیدار میشی. And something is there in the room. و حس می‌کنی یه چیزی تو اون اتاق الان وجود داره. You wake up and there's a light. بلند میشی و یه نور می‌بینی. Or you wake up and the door slams and nobody's there. بلند میشی یهو می‌بینی در بسته شد ولی هیچ کس هم اونجا نیست. And there's no wind. و هیچ بادی هم نمیاد از هیچ جایی. And it can be a good presence. میتونه حضور خوبی باشه یعنی یه روح خوب اونجا باشه. Or it can be a bad presence. یا اینکه میتونه یه روح بد باشه. It's common that people have dreams. این خیلی اتفاق میفته که افرادی که خواب میبینن where there is something demonic and they cannot move. که خواب میبینن یه چیزی روح بد اومده و وقتی میخوام بلند شن دیگه نمیتونن تکون بخورن. And now people talk about sleep paralysis. مردم راجع به این یک در واقع بیماریه به نام بختک. چی بود؟ بختک. بختک. But they are always connected to demonic beings and things like that. ولی همیشه ربط داره به اون ارواح پلید. Okay. So that's another kind of experience. این یک تجربه دیگه است تو خواب. How many has that happened to? چند نفر اتفاق افتاده؟ A good presence, a bad presence. روح خوب و روح بد. Okay. The next one بعدیش is enigmatic dreams. I don't know how to translate it. We need that word later. Enigmatic. Like a riddle. Oh, okay.
خوابای چیزه ضرب المثلی یا مثالیه. ضرب المثلی مثلا بگیم الان بعد تو کلمه درستش پیدا بشه. Dreams that has to mean something. که باید یه معنی داشت. چیزی که مثلا مثل پازله که بعداً اتفاق میفته. چی بهش میگن؟ معمایی. مرسی. اوکی. یا میگن خوابای صادقه. صادقه. Okay. خوابای صادقه. I had a dream. من یه خواب دیدم. There were 3 houses. که 3 تا خونه بودن. A big house خونه بزرگ made of wood. که از چوب ساخته شده بود. A medium house یه خونه متوسط made of bricks. که از سنگ ساخته شده بود. And a small house made of gold. و یه خونه خیلی کوچیک که از طلا ساخته شده بود. And inside each house was a chest. و chest again? No, chest you open. صندوق. اوکی. و توی هر کدوم از اونها یه دونه صندوق بود. In the first chest there was sand. توی اولی این صندوق سنگ بود. شن بود. In the second chest was a newspaper. توی صندوق دومی یه دونه روزنامه بود. And in the third chest there was a Bible. و توی صندوق سوم یه دونه کتاب مقدس بود. And you wake up و بلند میشی. and you say, what was that? میگه خود میگه این چه خوابی بود. My mind doesn't make that up. فکر من نمیتونه اینو بر خودش بسازه. It has to mean something. باید یک دلیل بیشتر داشته باشه. Now, in this case I just made it up. ولی الان من فعلا اینو براتون برای مثال فقط ساختمش. واقعا این خوابو ندیده بودم. But that's not how I normally dream. ولی من معمولا اینجوری میگم خواب نمیبینم. Why 3? چرا 3 تا؟ Why from big to small? چرا از بزرگ به کوچیک؟ Why from wood to gold? چرا از چوب به طلا؟ Why these objects? چرا این چیزا باید توش باشه؟ It's intriguing. این باعث میشه که فکرت را بیفته. And you say, I don't make this stuff up. یا به خود میگی که من اصلا نمیتونم اینو برای It has to mean something. باید یه دلیل منطقی داشته باشه. And the dream stays with you. و این خواب با شما میمونه. You have probably had dreams when you were 7 years old or something. احتمالاً بوده و زمانی که شما وقتی 7 سالگی مثلا بودی خواب دیدین. That has followed you until now. و تا به امروز شما رو دنبال کرده. Because you say it has to mean something. چون گفتی این باید یه معنی داشته باشه. And the reason you say they have to mean something. دلیلی که با خودتون میگین که این باید یه معنی داشته باشه. Is that they do mean something. چون حقیقت اینه که بله یه چیزی معنی داره. Because they are spiritual dreams. چون اینا خوابهای روحانی هستن. And they contain a message. و یه پیغام رو با خودشون حمل میکنن. So dreams can be from the body. پس یاد گرفتیم که خوابها میتونه از جسممون باشه. Dreams can be of the soul. میتونه از نفسمون باشه. And dreams can be of the spirit. میتونه از روح باشه. Now, if we look at the creation of man, اگر به خلقت انسان نگاه بکنیم, in Genesis chapter 2, verse 7, پیدایش 2:7, it says that God formed the body of a man میگه خداوند انسان رو آفرید out of the dust of the ground, از خداوند جسم انسان رو از خاک آفرید, and then he breathed into his nostrils, و در اون نفس تنفس کرد, and man became a living being. و اون موقع انسان شد یک نفس زنده. آمین. Okay, so here we have 3 different things. پس اینجا 3 تا چیز مختلف داریم. We have the body, بدن, which is of the earth, که از زمینه, which is natural. طبیعی. Then we have the breath of God, موقع بعد نفس خدا رو داریم, the breath of life, که میشه نفس حیات, which is spiritual, که روحانی هست, not natural. طبیعی نیست. And then it says man became a living being. و میگه که انسان حیات آفرید. The Hebrew word for being is nefesh. کلمه هیبروش هست. What is it? Nefesh. Which is literally soul. که در واقع میشه جان. So we have the 3 parts. پس 3 تا قسمت رو داریم. God's spirit touched a body. روح خدا به جسم اومد و یکی شد. And the reaction و وقتی که به هم دیگه خوردن, formed the soul. در واقع اون جان رو آفرید.
which is what distinguishes us as human beings. این چیزی هستش که ما رو متفاوت میکنه به عنوان انسان. That's why the Bible refers to angels and demons as spirits. به خاطر همینه که کلام خدا به فرشتگان و ارواح پلید بهشون میگه که روح. But they refer to people as souls. ولی به انسان میگن انسان جاندار. We have a spirit. ما یک روح داریم. But what distinguishes us ولی چیزی که ما رو متفاوت میکنه is that we also have a soul. این هستش که ما یک جسم داریم، جسم هم داریم. That's what makes us human. پس ما جان و روح هستیم، به خاطر همین ما رو متفاوت میکنه به عنوان انسان ها با هر چیز دیگه. So we are a tripart being. پس ما یک موجودات سه بعدی هستیم. In 1 Thessalonians 5:23, اول تسالونیکیان 1 it says, Now may the God of peace himself sanctify you entirely, and may your spirit, soul, and body be preserved complete. خدای سلامتی خود شما را به تمامی تقدیس کند و روح و جان و تن شما تا آمدن خداوند ما عیسی مسیح بی عیب محفوظ بماند. چی 5:23؟ بله اول تسالونیکیان 5:23. Okay, so our body, the Bible talks about us as spirit, soul, and body. پس اینجا داره راجع به ما صحبت میکنه به عنوان روح، جان و تن. Just like God is a trinity, همونطور که خداوند سه‌بعدی هست، we are a trinity. ما نیز سه‌بعدی هستیم. We have body, ما جان داریم، soul, جسم داریم، and spirit. روح و جان و تن. But the three are one. ولی این هر سه تاش یکیه. روح و جان و تنمون یکی هست. And all of them is a part of me. و همه اینها میشه من. این سه تا. If you don't think your body is a part of you, اگه شما فکر نمی‌کنید که بدن جسمتون جزئی از شماست، let me step on your foot and you will change your mind. بیا اینجا واسین پام بزنم رو پاتون، موقع فکرت عوض میشه. It's له کنم پاتو، موقع فکرت It's عوض میشه. all a part of us. پس اینا همه جزئی از ما هست. Now each part of us پس هر قسمت از ما is conscious of different things. برای چیزهای مختلفی هستش. Our body بدن ما is made of the natural که در واقع همون تن ما هستش از طبیعت ساخته شده. and is conscious of the natural world. و حواسش به تمام چیزهای طبیعی هست. We can hear, we can see, we can feel, etc. میتونیم گوش کنیم، بو کنیم، حس بکنیم. Now, our spirit روح ما is conscious of the spiritual world. از دنیای روحانی با خبره. And our soul, which is in between, و جان ما که بین این دوتا هست is conscious of itself. از خودش با خبر و با خودش در ارتباطه. My soul is self-conscious. جان من خیلی به فکر خودآگاهه. Okay. I can see with my natural eyes, من میتونم با چشمام ببینم. but I can also close my natural من eyes میتونم چشمای طبیعیم رو ببندم. and I can see the Eiffel Tower with my soul. و میتونم اون موقع با روانم، با جانم اون برج ایفل رو تجسمش بکنم. It's called imagination. به این میگن تجسم. My soul can make a picture, که جان من میتونه تصویر رو برای خودش ببینه. but I can also see with my spirit. ولی میتونم با روحم هم ببینم. It's called a vision. بهش میگن رویا. But a vision does not come from me. ولی رویا از من نمیاد. A vision comes from the outside. رویا از یک در واقع قدرت بیرونی میاد. Imagination comes from me. تخیلات و رویا از من میاد. تخیلات از من میاد. Imagination comes from a spirit outside of me. Imagination? No. Vision, sorry. ولی رویا از یک قدرت بیرونی میاد. It can come from God's spirit. میتونه از روح خدا بیاد. Or in some cases from an evil spirit. بعضی وقتا میتونه از یک در واقع روح پلید هم بیاد. Or at night a dream. یا میتونه مثلا شب که میخوابیم توی خواب. It can come from the Holy Spirit. میتونه از روح قدس بیاد. Or it can be a demonic dream. یا اینکه میتونه اصلا یک خواب در واقع پلید و غیر روحانی باشه. I can hear with my body. من میتونم با جسمم بشنوم. But I can also hear inside my head.
ولی میتونم توی سرم هم بشنوم. What do we call what we hear inside our head? اون چیزی که توی کلممون میشنویم بهش چی میگن؟ روانی. Our thoughts. بهش میگن افکار. Do you hear your thoughts? شما آیا افکار خودتون رو میشنوید؟ You hear yourself speak in your head. وقتی که تو فکر خودتون با خودتون صحبت میکنید تو سرتونه که میشنوید خودتون، درسته؟ But you can also hear things down here. ولی میتونید اینجا هم بشنوید. And that's where you hear the Spirit. اون موقع است که روح رو میشنوید. And your spirit hear God's Spirit. بعد موقع روح شما روح خدا رو میشنوه. Or in some cases a human spirit can hear a bad spirit. بعضی وقتا هم روح شما میتونه روح پلید رو بشنوه. I can feel in my body. میتونم تو جسمم حس داشته باشم. What do we call it when we feel in our soul? اون چیزی که تو جانمون حس میکنیم چی بهش میگن؟ Our emotions. میگن احساسات. I feel happy, I feel sad. احساس خوشحالی، احساس غم. Okay, so I can feel pain in my body. پس من میتونم درد رو توی جسمم حس کنم. I can feel sadness in my soul. میتونم غم رو توی جانم حس بکنم. But my spirit can also perceive feelings. ولی روح من میتونه این احساسات رو هم دریافت کنه. Have you ever tried being happy? آیا تا حالا سعی کردین که بخواین خوشحال باشین؟ And then you sit next to somebody بعد یهو میشینی کنار یک کسی. and all of a sudden you feel very sad. یهو احساس غم And you میکنه. don't understand why. خودتون میگین نمیفهمم چه جوری شد که اینجوری شد. Why do I feel sad? چرا احساس غم میکنم؟ I'm not sad, من که الان ناراحت نبودم که. but you're feeling what they're feeling. ولی شما دقیقاً همون چیزی که اونا دارن حس میکنن شما هم یهو به خودتون It's حس a میکنید. spiritual perception. به این میگن که یک بعد روحانی. Okay, then we have taste and smell which are connected. و بعد ما اون موقع در واقع تیست مزه چشیدن and what Smell. و بو They're connected. به هم دیگه وصلن. That's why when you have a cold, food tastes different. به خاطر وقتی سرما میخوریم غذا مزهش عوض میشه. Okay, so you can say that something doesn't, if something doesn't smell good, you don't eat it. میتونید وقتی چیزی خوشمزه نیست نمیخوریمش. Okay, you cannot feel like doing something, حس نمیکنید که یه کاری بکنید. and then you can think something is a good idea, but here it doesn't smell right, it doesn't feel right. You think about doing something, but it doesn't feel right on the inside. به یه چیزی فکر میکنید که انجامش بدید ولی درونتون حس خوبی راجبش ندارید. So you see, we have our senses. پس ما این در واقع حسامون رو داریم، حس چشیدن، حس بویدن، حس لمس کردن In different forms. توی فرم ها و توی شکل های متفاوت. In our body connected to the natural world. بدن ما که به اون طبیعت وصله. In our soul connected to our inner world, ourselves. توی جانمون که به درون خودمون وصله. And in our spirit connected to the spiritual world. و توی اون در واقع روحمون که به تو دنیای روحانیت وصل هست. That's it.